برق همه جا گرونه و آلمان از همه جا گرونتر. امروز قراره ببینیم اون چیزی که تو تامنیل نوشتیم درسته نه. نوشتیم برق مجانی تو آلمان. بریم با هم دیگه ببینیم آیا میشه یا نه. امروز توی خونه‌ای هستیم که برق مجانی داره. بریم با هم دیگه نگاه بکنیم. تصور بکنید خونه‌ای که 150 متر مربع وسعتشه، 2 تا طبقه داره. چقدر برق مصرف میکنه تو سال؟ حدوداً این خونه سالیانه یه چیزی هولوش 5000 کیلوواتش مونده. 5000 کیلووات ساعت برق مصرف میکنه که یه حساب سرانگشتی بکنیم میبینیم که این 5000 کیلووات ساعت برق در سال میشه 2500 یورو مصرف سالیانه، ولی صاحب این خونه 2500 تا پرداخت نمیکنه، نهایتا 200 یورو پرداخت میکنه. چه شکلی؟ الان میریم با هم دیگه میبینیم. گفتم که چقدر شما عجولید. بیا بزن بریم. پنل‌های خورشیدی رو اون بالا دیدیم، تعداد پنل رو هم دیدید، همسایه هم که همشون دارن دیدید. چرا همه دارن؟ لابد میصرفه. اومدیم الان این پایین جایی که این نیروگاه برق کوچیک اینجا همه کاراش انجام میشه، ولی اونجا یه خورده سخته. الان میذارم دوست من خودش براتون توضیح بده. سلام همگی. اینجا ما اینورتر داریم که اینورتر هایبریده، یعنی هم میتونه برق رو از بالا بگیره به خونه تغذیه کنه، هم میتونه باتری ها رو شارژ و دیسچارج کنه. این توی آلمان معمولا شبکه ها 3 فازه و این هم یه اینورتر 3 فازه که با شبکه آلمان منطبق باشه. ما 2 تا کابل داریم. یک کابل برای چیزه امرجنسی پاوره، یک کابل هم داریم که برای همین که شبکه معمولا خونه رو تغذیه میکنه. موقعی که این کابل به قولی برق شبکه قطع بشه ما یه باکس دیگه داریم اونجا. باکس امرجنسی ماه. موقعی که برق شبکه قطع میشه این باکس برق خونه رو از شبکه جدا میکنه و میتونه با همین اینورتر خونه رو تغذیه کنه. اگه این کارو نکنه اینورتر چون نمیتونه شبکه کامل برق رو تغذیه کنه رو همین حساب خودش خاموش میشه مستقیم. و تفاوت هایبرید اینورترها اینه که اینا میتونن امرجنسی پاور سپلای کنن و به این باکس نیاز دارن. این باکس شبکه رو قطع میکنه که این نتونه به شبکه برق بده چون تواناییش رو نداره که به شبکه برق بده و با همین میتونی موقعی که روزهای آفتابی هم خونه رو تغذیه کنی هم باتری رو شارژ کنی. اوکی. حالا فارسیش هم بگو همه اینا رو. فارسیش هایبرید یعنی چیز؟ فارسیش هم نمیدونم. به صورت خیلی ساده فارسی بگو این برق از کجا میاد به کجا میره چی میشه؟ خب برق این کابلایی که از سقف میاد، از پنل‌های خورشیدیمون میاد داخل این و اینجا این یه چیزه به قولی اینقدر میکنه به زمین وصل میکنه موقعی که رعد و برقی بیاد و کابلای خروجیش هم که میاد این زیر اینورتر وارد اینجا میشه. این 2 تا کابل باتری هم که اونجاست. ما حدود 12 کیلووات باتری داریم اینجا که برای زمستون کاملا میتونه خونه رو تغذیه کنه و تابستون هم اضافه برقی که تولید میشه رو اونجا سیو میکنیم و شب هم که برق نداریم به قولی آفتاب نیست همین باتری ها خونه رو تغذیه میکنن. خب اینجا یه دونه اینو داریم، اینورتور داریم. از اینورتر برق اینجا به شبکه وارد میشه، به قولی چیز میشه از DC به AC تبدیل میشه. بعد اینجا وارد این باکس میشه. این باکس محافظ برق موقعی که اتصالی چیزی بشه. اینجا 2 تا فیوز داره، فیوزها رو قطع میکنه و بعد میره توی اون باکس امرجنسی اون که موقعی که برق قطع بشه خودش از شبکه خارج میکنه و اینجا وارد به قولی جبه تقسیم خونه میشیم. ما اینجا یه دیجیتال کنترل دیجیتال داریم که این محاسبه میکنه چقدر برق تو شبکه بره و چقدر برق اینجا خونه مصرف بشه و خودش رو تنظیم میکنه با شبکه. این هم کنترل شهریمونه که برقی که از شهر میاد اینجا ثبت میشه، چقدر وارد خونه میشه، چقدر ما کنترلمون دو طرفه است، هم برقی که وارد خونه میشه رو چیز میکنه، اندازه گیری میکنه و برقی هم که ما به شبکه شهری میدیم و اون اندازه گیری میکنه. خب اونجا رو که دیدید، حالا من یه خیلی ساده ترشو بهتون بگم. آفتاب خدا بده برکت، آلمان و پر آفتاب از اینجا میزنه میخوره به اون پنلا، اون پنلا با یه کابل میاد میره تو اون دستگاه میاد میره تو اون یکی دستگاه، تو این دستگاه تبدیلش میکنه از DC به AC میره داخل باتری و میاد تو شبکه خونه. یعنی شما برق رو از آفتاب میگیری برای استفاده تو خونه
میتونی ازش مصرف بکنی، علاوه بر اون به شهر هم میفروشیش. حالا میریم داخل کامپیوتر همه اینا رو میبینیم که چه شکلی و قشنگ نمودارش اونجا هست. الان میخوام عدالت آلمانی رو بهتون بگم. شما یه برقی رو اینجا خودت میگیری استفاده میکنی، از اون طرف یه برقی هم داری میفروشی، مازادشو سیو میکنی، یه مقدارشو یه مقدارش هم میفروشی. یعنی چی؟ یعنی این برق وقتی میاد به 3 قسمت تقسیم میشه. یه قسمت که مصرف تو خونه است، شما داری استفاده میکنی. یه قسمت میره تو باتریا سیو میشه برای موقعی که شبه، برای موقعی که آفتاب زیاد نیست. البته بگم وقتی آفتاب هم نباشه، آفتاب پشت ابر باشه، خورشید پشتش به ما باشه، بازم این باتریای خودش شارژ میکنن. یعنی اینطوری نیست که حتما نور مستقیم آفتاب لازم داشته، پس میصرفه. حالا بعد یه قسمتی گفتم میره داخل باتریا سیوش میکنه، یه قسمت هم که استفاده میکنی، یه قسمت هم هست که شما میفروشی به شهر، اینجاش پول توشه. فقط نمیدونم چرا اینقدر هواپیما داره امروز اینجا رد میشه. فقط تنها نکته‌ای که این وسط هست اینه که شهرداری یا اداره برقی که اینجا تو دورتموند هست خیلی کار باحالی میکنه. از شما برق رو میخره، هر کیلووات ساعت رو 8 سنت و 5 برابر قیمت میفروشه به خودت اگه بخوای استفاده بکنی، یعنی 40 سنت. ببین دقت بکن، 8 سنت 40 سنت، 8 سنت بهش میفروشی، 40 سنت ازش میخری. این خونه علاوه بر اینکه سیستم برقش این شکلیه، 2 تا چیز خوب دیگه هم داره. اینجا مثل ایران نیست برکت خدا مجانی باشه. بارون که میاد، واقعا همین بارونی که همیشه میاد تو آلمان هم که خیلی زیاد بارون میاد، بارون که میاد موقعی که میچه که رو سقف خونت، روی این زمینای داخل حیاط تو فلان، باید بابتش پول بدی، باید بابتش مالیات بدی. اینجا نفس میکشی باید پول بدی. یعنی حساب میکنن وسط خونت چقدر، وسط سقفت چقدر، بابت اون ازت پول میگیرن، مالیات ازت میگیرن. خب حالا یه سری هم میان داخل خونه مثل اینجا کف زمین رو یه سوراخ میکنن، یه سوراخ گنده میکنن، یه دونه تانک زیرش کار میذارن زیر زمین، آب بارونو که داری بابتش پول میدی هدایت میکنن اون تو، بعدن بیاد از به خاطر آبیاری این باغچه‌ها و اینا ازش استفاده، یا مثلا چیزی میخوان بشورن داخل حیاط از این آب استفاده بکنن. یه سیستم جالبی که اینجا داره سیستم گرمایشیشه. دقیقاً انرژی و گرما تو آلمانم مثل برقش گرونه، از همه جا گرونتره. من خودم این سال 2024 که گذشت یه سی هولوش 2600 یورو پول گرمایش خونه رو پرداخت کردم. گرمایش خیلی اینجا گرونه، اما بعضیا میان از این سیستم اینجا استفاده میکنن که من الان سادهشو بعداً بهتون میگم. الان میریم درست تخصصشو میشنویم با هم دیگه. ما توی این خونه از یک گرمایش استفاده کردیم که به قولی هم برای طبیعت خوبه، چون از نه نفت استفاده میکنیم نه گاز، و هم از لحاظ اقتصادی برای ما خیلی به صرفه است. به اینا میگن هیتینگ پامپ. بعد هیتینگ پامپ ها دونه، یکیش که از هوا گرمایش رو میگیره، دومیش هم که از زمین به قولی گئوترمی هستش. بعد خونه ما هم گرمایش ما هیچ رادیاتوری نداریم، تمام گرمایش خونه از لوله‌های گرم کننده‌ای که توی کف زمین به قولی گرمایش رو پخش میکنه. و این هیتینگ پامپ دو تا سوراخ عمیق داره تو زمین که از اونجا گرمایش رو جذب میکنه و داخل هیتینگ پامپ میاره. بعد این هیتینگ پامپ این گرمایش رو متراکم میکنه، بعد کف خونه رو گرم میکنه، بعد آب خونه رو گرم میکنه، میتونی ازش دوش بگیری، آب گرم استفاده کنی، و در کل سال فقط پول برقیه که برای این هیتینگ پامپ استفاده میکنی به قولی جزء هزینه‌ات حساب میشه. 2 تا 75 متر داخل زمین به قولی سوراخ‌داری شده، گرمایش رو جذب میکنن از کف زمین و از طریق این پامپمون میارن بالا و این گرمایش رو به خونه منتقل میکنه. این هیتینگ پامپ ما که از به قولی ساخت سوئد، تو سوئد از هیتینگ پامپ خیلی وقت استفاده میکنن، چون منابع انرژی به قولی نفتی و گازیشون خیلی کمه. این خیلی وقته که توی سوئد استفاده میشه. از اینجا که نگاه کنید، این 2 تا لوله‌ای که میبینید از کف زمین که 75 متر به قولی سوراخ شده، گرما رو وارد هیتینگ پامپ میکنن. هیتینگ پامپ چیز میکنه، این گرمایش رو متراکم میکنه. یه قسمت میره توی گرمایش آب خونه و یه قسمتش هم برای گرمایش خود خونه استفاده میشه. توی خونه ما کف زمین این لوله‌های آب گرم به قولی توی کف زمین پخش شده و خونه رو گرم میکنه. ما هیچ رادیاتوری تو خونه نداریم. از این لحاظ خیلی هم به قولی مرغوم به صرفه است و افکتیو، به فارسیشو نمیدونم یادم رفته اما افکتیو تره. اینجا هم که نگاه کنیم، این سیرکولیشن پامپمونه
که این آب گرم میره داخل خونه و آب سرد برگشتش میاد اینجا. اینا هم که به قولی این مخزناییه که فشار آب رو تنظیم میکنه. موقع فشار آب کمتر باشه این از طریق فشار به قولی شبکه رو تنظیم میکنه. سادهشو بگم 75 متر زمین رو کندن رفتن پایین 2 تا میله کار گذاشتن اون زیر، حالا این میله ها بگیم مسی هستن. از این میله ها گرمای زمین رو میگیرن میارن بالا میکننشون این تو، از این تو میاد میره این تو، از اون تو میره این و اینا رو به هم دیگه متراکم میکنن میاد تو این دستگاه. اون گرمایی که از زمین گرفته میشه به صورت طبیعی تبدیل میشه اینجا به یک گرما انرژی که میتونه آب رو گرم بکنه. دور اون لوله هم لوله‌های آب پیچیده مثل این که بعد میاد اینو گرم میکنه. این آب میاد کف زمین تو لوله کشویی که کف زمین زیر کفپوش زمین هست شروع میکنه به گرم کردن کف زمین. گرمایش خیلی مهمه تو خونه‌های آلمان. اینجا همیشه سرده ولی این خونه شوفاژ نداره، تمام گرماش از کف زمین میاد، جون میده برای اینکه پابرنه روش راه بری. علاوه بر این چیزهایی که گفتم و شنیدی یه چیز دیگه هم هستش اینه. این لوله ها رو می‌بینی؟ این لوله ها چیکار می‌کنه؟ این دستگاه قرار بر این شد که گرمایی که از زمین میاد این تو متراکم میشه، کاراشو انجام میده. حالا هوای خونه گرم میشه و اینکه از زمین از کف داره گرما ایجاد میشه داخلش و این باعث میشه هوای خونه گرم بشه. از این لوله ها هوای خونه هم که گرمه گرفته میشه میاد میره تو این دستگاهه. یعنی چی؟ یعنی هوایی که داخل خونه هم هست رو این میگیره داخل خودش مجددا میاره وارد سیستم میکنه. یعنی نمیذاره هوای خونه گرماش هدر بره، از گرمای که توی هوا هست هم داره استفاده میکنه. مثل پمپ بنزین، شما میری بنزین میزنی بعد نازل بنزین قطع میکنه خودش، هیچ ربطی نداشت اینی که گفتم. مثل پمپ بنزین که میری بنزین میزنی اون گاز بنزینی که هم داره این هم هیچ ربطی نداشت. هیتینگ پامپ ما یه قسمتی هم داره که هوای خونه رو به قولی چیز میکنه، از طریق این لوله ها دوباره میمکه هوای گرم خونه رو، بعد این گرمایش رو جذب میکنه نمیذاره هدر بده و وارد دوباره گرمایش خونه میکنه. از اون ورم یکم هوا میره بیرون، هوا به قولی تصفیه شده رو از اون داخل میاره بیرون. از این طریق ما میتونیم به قولی گرمایش خونه رو داخل خونه نگه داریم و از کمتر برق استفاده کنیم و صرفه جویی میکنیم. تو این دیسپلی شما گرمای آب خونه رو می‌بینید چقدر. این موقعی که به 44 درجه برسه دوباره گرما رو به 54 درجه حدوداً افزایش میده. اینجا نشون میده که خونه داره به قولی ونتیلیشن میشه، گرم میکنه. الان این هیتینگ پامپ ما گرمایشی که با برق تولید میکنه رو قطع کردیم که از برق استفاده نکنه، فقط از گرمایش زمین استفاده کنه. اینجا داخل منیو میتونید دما رو بالا یا پایین ببرید. الان ما به 0 گذاشتیم. البته خود هیتینگ پامپ هم چیز داره، سنسور داره که از دمای بیرون خودش رو تنظیم میکنه که کی گرم کنه کی سرد باشه. اینجا میتونیم به قولی سرعت این پروانه‌اش رو برای مکش هوای داخل خونه تنظیم کنیم، سرعتش چقدر باشه. بعد میتونید زمان بندی کنید که خونه گرم بشه که دیگه گرم نکنه. و تمام اینا رو هم میتونی از طریق اپ توی تلفنت نگاه کنی، مثلا از بیرون هم به قولی دما رو تنظیم کنی. با این اپ ما میتونیم به قولی نیروگاه خورشیدیمون رو دقیقا نگاه کنیم چقدر برق تولید میکنه، چقدر خونه برق مصرف میکنه و چقدر ما تو به شبکه برق میدیم. اینجا نیرویی که خورشید به ما میده حدودا 1 کیلووات و 29. بعد میاد توی اینورترمون. اینورتر باتریش کاملا شارژ شده 100% یا 99% اینجا نشون میده و خونه حدود 230 وات در حال حاضر مصرف میکنه. 1.06 هم داره به شبکه برق میده. ما از طریق این اپ میتونیم حتی ببینیم مثلا امروز چقدر برق مصرف کردیم. ما 5.4 کیلووات مصرف کردیم و الان خورشیدیمون حدود 22 کیلووات تولید کرده. 16 کیلوواتش هم دادیم به شبکه شهری. حتی اینو میتونید در سال ببینید چقدر مصرف بوده. الان امسال ما 1784 کیلووات برق مصرف کردیم. 1192 کیلوواتش رو از شهر گرفتیم. 1192 کیلوواتش رو از پنل‌های خورشیدی جذب کردیم و 592 کیلووات هم از شهر برق شهری استفاده کردیم.
تقریبا میشه 66% از پنل‌های خورشیدی و اینجا 33% از برق شهری. در مجموع این هیتینگ پامپ یا آب گرم کن خونه ما که هم گرمایش خونه رو تأمین میکنه و هم این پنل‌های خورشیدی که برق خونه رو تأمین میکنن، در سال برای ما 4000 یورو به قولی صرفه‌جویی میکنن. البته بابت این صرفه‌جویی باید سرمایه‌گذاری هم کنیم. ما سرمایه‌گذاریمون برای پنل‌های خورشیدی و اینورتور و باتری حدوداً 18000 یورو بوده. یعنی الان تقسیم کنیم در طی 4.5 سال ما کل این سرمایه‌گذاریمون برگشت میخوره. بعد از 4.5 سال دیگه هیچ هزینه‌ای بابت تولید برق و گرمایش خونه نمیدیم. و البته یکی از مهمترین چیزهایی که باید فکرش هم کرد، این خونه‌ای که ما اینجا داریم یه خونه پسیو هاوسه که مصرف گرمایشش هم خیلی پایینه. دیوارا حدوداً نیم متر قطر داره با یه 3 جداره ساخته شده. یه جداره داخلی داره، یه جداره مابین این سنگای آجرایی که داریم، یه جداره گرمایش داره وسطش، اون نمای آجری. و این باعث میشه که در سال بابت هر متر مربع خونه حدوداً 30 وات مصرف کنیم و گرمایش مصرف کنیم. به این خونه ها میگن پسیو هاوس تو آلمان. پنجره هم 3 جداره است که گرمایی رو بیرون نده و تمام گرما رو توی خونه نگه داره. این دیوارایی که توی خونه ساخته شده، اینجا 36 سانتی جداره داخلیشه، 12 سانت ما بین این نمای بیرونی و جداره داخلی ایزوله شده و نمای بیرونی هم حدوداً 12 سانته. در مجموع حدود نیم متر این خونه ضخامت دیوارشه. و این پنجره و درها هم همشون 3 جداره است که تمام گرما رو داخل خونه نگه داره. از اینجا نگاه کنی می‌بینی شیشه اول، شیشه وسطی و شیشه سومی 3 جداره.